چی شد که نشد؟ این موضوع ویژه برنامه دومین سالگرد به قتل رسیدن مهسا امینی است. مهمان این قسمت ایرج مصداقی است. بدانید آگاه باشید نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. اینا چی شد که انقلاب ملی که ایرانیان شروع کردن در خیابان‌ها اومدن بزرگترین و طولانی ترین اعتراضات رو در 4 دهه گذشته ایرانیان داشتن، چی شد که به سرانجام نرسید؟ ببینید، قرار نبود که این جنبشی که در ایران به پا خواست به فروپاشی نظام جمهوری اسلامی منجر بشه. از ابتدا تبلیغات نادرستی روی اون میشد. عده‌ای خوشباورانه تصور میکردن که نظام اسلامی با همین تظاهرات هایی که در داخل کشور، اونم در نقاط که خیلی پراکنده بود و همچنین در تظاهرات وسیعی که در خارج از کشور صورت میگیره، یک نظام مذهبی که بعد از 1400 سال قدرت رو در ایران در دست گرفته از هم میپاشه. من چنین تصوری نداشتم. ببینید، عده‌ای خوشباورانه این تبلیغات رو میکردن و عملاً به مردم هم بعضی از رسانه‌ها اینجوری تفهیم کرده بودن که دیگه تمومه و عملاً فشار رو هم می آوردن که حالا بیاییم و دولت موقت رو تشکیل بدیم و از این داستان‌هایی که همه ما شاهد ناظرش هستیم. بنابراین به نظر من اساساً تصوری که از جنبش زن زندگی آزادی در افکار عمومی جا افتاده بود نادرست بود. جنبش زن زندگی آزادی به نظر من یه جنبش بسیار درست، اصیل و با شعارهای درست بود و عملاً خیلی از مسائل جامعه ایران رو که به نظر من بعدها هم میتونه مشکلات بزرگی رو به وجود بیاره حل کرد. ببینید، شوخی نبود شعار کردستان چشم و چراغ ایران، سنندج چشم و چراغ ایران، از سنندج تا زاهدان. ببینید، یکی از مشکلاتی که جامعه ایران ازش رنج میبره تلاش‌های رژیم بوده برای متفرق کردن مردم، برای اینکه مردم رو با این خطر همیشه درگیر کنه که گویا اگه این رژیم بره ایران هم میره، بعد ایران هم تجزیه میشه و ولی مردم هوشیارانه به صحنه میان. جدا از اینکه شعار زن زندگی آزادی در مقابل رژیم، ایدئولوژی رژیم رو هدف قرار داده، مردم با شعارهایی که میدن عملاً به همدیگه نزدیک میشن و این چسبی است که بین به نظر من گروه‌های مختلف اجتماعی ایران و همچنین اقوام مختلفی که در ایران به سر میبرن، این به عنوان یه چسب عمل میکنه و بسیار بسیار مثبته. من فکر میکنم جنبش زن زندگی آزادی به همه اهدافی که داشته رسیده. شما نگاه کنید، امروز تابوی حجاب در ایران شکسته. این سد کوچیکی نیست. اگه یادتون باشه تو 96 چند تا دختر خیابون انقلاب، اونم تازه نه با هم دیگه بلکه اینجا و اونجا حجاب از سر برداشتن. دیدید چه به روزشون آوردن و دیدیم چگونه اون حرکت ظاهرا در نطفه خفه شد. ولی توجه کنید به موضوع زن زندگی آزادی که یکی از شعارهاش همون حجاب سوزان بود و در سراسر ایران این اتفاق افتاد در میان اقشار گوناگون و بعد دیدیم که عملاً امروز در ایران موضوع در واقع حجاب یا نداشتن حجاب شده مثل اون بدحجابی قبلا بحث حجاب و بدحجابی بود. امروز دیگه بحث حجاب و بی‌حجابیه. یعنی زنان یه سد رو شکوندن، یه مانع رو شکوندن، یه تابو رو شکوندن و این خیلی مهمه و این در آینده جنبش هم مهمه. ولی خب از نظر من طبیعی بود که این جنبش به نتیجه نرسید. چرا؟ برای اینکه اصلا آلترناتیو نداشت. برای اینکه عملاً وقتی شعار زن زندگی آزادی مطرح میشه، پشت سرش باید شعاری که بیانگر آلترناتیوی که میره قدرت رو در دست بگیره، این شعار باید مطرح شه. این شعار باید همگین شه.
تا زمانی که این اتفاق نیفته ببینید ضعیفترین نیروها میمونن، ضعیفترین رژیم ها میمونن. شما اگر ملاحظه کنید یکی از دلایلی که دولت سوریه یا بشار اسد موند به خاطر همین بود که عملا جانشینی نداشت و آلترناتیوی نداشت و بعد خطر داعش بود. به همین دلیل همه با همین بشار اسد ساختن. بنابراین هیچ کجای دنیا جنبشی که داره آلترناتیو نباشه به قدرت نمیرسه، پیروز نمیشه. حالا بماند خیلی جاها آلترناتیو هم دارن ولی به قدرت نمیرسن، ولی برعکسش اصلا وجود نداره. بنابراین یکی از نقطه ضعف‌های جنبش زن زندگی آزادی این بود که آلترناتیو رو مشخصاً فریاد نمی‌کرد. این یکی از دلایلش به نظر من. ولیکن قدم‌های اساسی توی راه برداشته شده و ما میتونیم شاهد موفقیت در قدم‌های بعدی باشیم. چند تا نکته رو اشاره کنم. اول اینکه انقلاب‌ها یک شبه رقم نمیخورن، یک شبه اتفاق نمیافتن. خیلی از مردم، خیلی از شهروند پرسشگران، خیلی از شهروندان سیاسی این روزها دایرکت میدن، باشون در ارتباط هستن، میگن ناامید شدیم، نمیدونم افسرده شدیم، انقلاب قرار نیست یک شبه رقم بخوره. در مورد بحث دختران انقلاب که ایرج مثال زد، خب اولین نفری که این کار رو کرد بله، ولی خب بعدش مسیح علی نژاد پیمانکاری این قضیه رو به دست گرفت بنا به گفته خود کسانی که اومدن این کار رو کردن و بعدها افشاگری کردن که نمیدونم مسیح علی نژاد بهشون گفته بود یا اینکه مبلغی بهشون داده بود و اینها. الان نقش فرقه جنون چقدر پررنگ بوده داخل این قضیه و بعد بحث آلترناتیو رو که مطرح کردی، خب شاهزاده رضا پهلوی هست. به نظر من موضوع سر این بود که فرقه جنون، نمیدونم عوامل جمهوری اسلامی همه اومدن یه طوری رفتار کردن که رهبری متمرکز شاهزاده رضا پهلوی نادیده گرفته بشه و یا اینکه خواستن رهبرسازی بکنند. بله ببینید هر کسی سعی میکنه مهر خودش رو به مسائل بزنه. در جنبش در واقع همون دختران خیابان انقلاب هم مسیح علی نژاد هیچ سهمی نداشت، اصلا هیچ ربطی به اون نداشت. یه دختری یه روزی رفته مستریش برداشته از سرش و اینا دیگه بعدن آدما سعی میکنن خودشون رو به مسائل بچسبونن. مثل اینکه همین امروز هم به جنبش زن زندگی آزادی خیلی ها آویزون میشن و یا کسی خیلی ها میان حتی مطرح میکنن نمیدونم شعارهای انحرافی مثل نمیدونم رهبر منم رهبر تویی، نمیدونم رهبرای ما در زندانن، میخوام بریم در زندانا رو باز کنیم، رهبرا رو دراریم. اینا شعارهای به نظر من بیشتر عوام فریبانه است و این یعنی در واقع اون چی که داریم نه و بعد بریم دنبال سراب و بعد بریم دنبال چیزی که اصلا وجود نداره و بعد ما میخواییم این رو به نوعی بسازیم. حالا در توهماتمون در ارتباط با این موضوع ببینید، من با توجه به شناختی که دارم از سیستم و نوع کارکردی که رژیم داره بهتون عرض کنم. اگه وسط جنبش مهسا یادتون باشه، خود خامنه‌ای اومد نماز جمعه، اونجا به گونه‌ای جلوه داد که گویا رهبر این جنبش مسیح علی نژاده و گفت همونایی که دیوار برلین میگفتن. ببینید اینا کاملا حساب شده است. ببینید اگر شما ملاحظه کنید، خب خیلی واضحه در دادگاه حمید نوری اگر شما ملاحظه کنید، خب حمید نوری رو طراحی دستگیریشو من کردم و همراه با اون هلش صادق ایوبی اجرا کردیم، کسی دیگه ای نبود. بعد شکایت رو من و حمید اشتری و اون مسعود اشرف سمنانی کردیم، هیچکی نبود تا حمید نوری دستگیر شد. شما نگاه کنید تمام کیفرخواست رو من تاکید میکنه، خود داستان میگه موتور محرکه و ولی تمام تبلیغات رژیم رو که اگر توجه کنید میگه اینو منافقین گرفتن، میگه اینو منافقین دادگاهی کردن. چرا؟ چون میدونه اینا چقدر بدنامن تو ایران، میخواد مردم رو از ما دور کنه، میخواد افکار عمومی رو دور کنه. حالا خامنه‌ای وسط جنبش زن زندگی آزادی یه دفعه میاد برای اینکه توجهات از روی شاهزاده رضا پهلوی بره و از روی آلترناتیو واقعی بره و از روی نیروی خطرناک بره، بلافاصله میاد مطرح میکنه میگه آره جوری جلوه که گویا رهبری این جنبش با مسیح علی نژاده. ببینید اگر آدم یه خورده هوشیار باشه اینجاها متوجه میشه که چجوری این نیروها با حرکتاشون، با ادعاهاشون و عملا در خدمت سیاست‌های رژیم قرار میگیرن. ببینید ما نمیتونیم رهبر بسازیم، نه ما، هیچکی تو دنیا نمیتونه. اگه امریکایی‌ها میتونستن با 160,000 تا نیرو تو عراق میساختن که نتونستن بسازن. اگه میتونستن توی ونزوئلا میساختن.
اگه میتونستن برای کوبا میساختن، خب که بغل دستشونه. منتها رهبر باید از دل جامعه در بیاد، باید ریشه داشته باشه و نمیشه غیر از این. و اینا همه تلاششون اینه که این رو در واقع به نوعی مانعش بشن. نگاه کنید، من اینو بارها گفتم، باز تاکید میکنم چون ممکنه دوستان نشنون یا این مسئله طرح شده باشه. ببینید، نگاه کنید به کشورهای اطرافمون، نگاه کنید به هند با اون عظمتش. اول گاندیه، یعنی جواهرلال نهروه، بعدش دخترش میشه ایندرا گاندی، بعد ایندرا گاندی ترور میشه، پسرش میشه راجیو گاندی، بعد راجیو گاندی کشته میشه، همسرش سونیا گاندی که ایتالیایی میشه جاش. ببینید یعنی حتی ایتالیایی، حتی هندی نیست، یعنی 1 میلیارد نفر آدم اونجا پیدا نداشتن یکی بیارن اونجا بکنن. چرا؟ برای اینکه نقش این خانواده هاست در اونجا. شما همین رو برید توی پاکستان، ذوالفقار علی بھوتو توسط ارتش قدرتمند اونجا کودتا میشه، دستگیر میشه، کشته، اعدام میشه. ولی بعد از سالها دوباره میچرخه در همون حاکمیتی که ارتش دست بالا رو داره. بی‌نظیر بھوتو دختر اون میاد میشه نخست وزیر. وقتی اون ترور میشه، شوهرش آصف علی رزداری میاد میشه نخست وزیر. ببینید این یعنی نقش این خانواده هاست در این نوع کشورها. برید توی بنگلادش نگاه کنید، مجیب الرحمن رهبری حالا استقلال بنگلادش رو داره و بعد ارتش کودتا میکنه، همه خانواده‌شو میکشن، همه خانواده رو. فقط 2 تا دخترش تو لندن، یکیش همین حسینیه بود که بعداً اومد شد نخست وزیر 15 ساله گذشته خود همین بنگلادش، که از چهره‌های مهم سیاسیشون، و خواهرش. حالا اینا دوباره اونجا یک تحولاتی شده و اینا فرار کردن به هند. پس دوباره همینا تو نقش دارن توی همین جامعه بنگلادش. در جامعه ایران هم همینطوره. ما نمیتونیم از کره مریخ بریم آدم بیاریم که. شما ملاحظه کنید، نه حزب هست، نه گروه هست، نه دسته هست، نه ایل هست، نه نمیدونم انواع و اقسام رهبران منطقه‌ای هست، هیچی از اینا نیست. ما جز شاهزاده رضا پهلوی هیچی نداریم. همه اونا که شلیک میکنن به او، یعنی در واقع به شلیک به پای خود ما دارن میکنن. این رو باید ما توجه کنیم. اینی که نمیدونم های درست میکنیم، کجا درست میکنیم؟ رهبران ساخته میشوند، بله کجا ساخته میشن؟ هر موقع شدن ما میریم سراغشون، هر موقع شدن ما میریم در خدمت اونها قرار میگیریم، هر موقع شدن ما میریم ازشون حمایت میکنیم. ولی امروز چیزی به جز ایشون وجود نداره و نباید فریب این نوع تبلیغات رو. البته اونایی که میگن رهبر منم رهبر تویی، مسیح علی نژاد امثالهم، یک رهبرشون همون فائزه هاشمی رفسنجانی بود که چند روز پیش اون نامه که عملا داخل اون نامه هم داره دفاع از اصلاح طلب ها میکنه، هم داره پروموت اصلاح طلب ها رو میکنه و هم حمله به زنان زندانی سیاسی میکرد. آقا سوال آخری که ازت دارم اینه که نقش رسانه ها مثل ایران اینترنشنال، رسانه های فارسی زبان عربستان سعودی در انحراف جامعه و انحراف فکرها در 2 سال گذشته چگونه بوده است؟ ببینید، در واقع به نظر من رسانه ها در جنبش زن زندگی آزادی یک سری توهمات ایجاد کردن. این توهمات ضربه میزد. ببینید، شما اگر به سمت و سوی تبلیغات اینها نگاه کنید، به خصوص ایران اینترنشنال در طول 2 سال گذشته، اونها سعی در رهبرسازی دارن، یعنی که تلاش داشتن که مثلا از مسیح علی نژاد یا حامد اسماعیلیون رهبر بسازن. ببینید این چیزا اصلا امکان ناپذیره. شما فکر کنید امریکا با اون قدرتش نمیتونه، بعد ایران اینترنشنال آیا میتونه؟ شما فکر میکنید با 2 تا برنامه و 2 تا توییت زدن و هر روز طرف آورده بیارن روی رسانه ها، آیا اون میشه رهبر؟ خب اگه اینجوری باشه، تمام این برنامه‌گذارای ایران اینترنشنال باید بشن رهبرای انقلاب، چون هر روز تو تلویزیونن. ببینید، پس شما هر کسی رو ازش خبر آوردید، هر کسی رو ازش پست گذاشتید که این رهبر نمیشه که. اینا تلاش‌های بی‌ثمره. اما باز هم من تاکید میکنم، همه تبلیغاتی که شما میبینید، نگاه کنید، تأثیری نداره در خونه آخرا. چرا؟ تو فضای مجازی فضا رو آلوده میکنن. شما فکر میکنید دور و بریاتون هواتون رو دارن، آره همینطوریه، یا مثلا فحش و فضیحت میدن، آره همینطوریه. ولی اگه اینو موثر بود، الان 45 ساله، یعنی یه آدم 50 ساله توی این مملکت با مرگ بر شا زبون باز کرده. یه آدم 50 ساله تو مدرسه میره علیه
پدر و پسر نمیدونم رضاخان و پسرش نمیدونم و بس تبلیغه. این همه سال راجع به این موضوعات گفتن، این همه سال راجع به نمیدونم کودتا گفتن، این همه سال. خب شما باز میری نگاه میکنی همه نوستالژی گذشته رو دارن، تا میری صحبت میکنی میبینی همه بالاخره باز به گذشته توجه دارن. ببینید این همه تبلیغاتی هم که میشه بی اثره ها، تو خونه آخر تأثیری نداره. یعنی شما نمیتونید، اگر موثر باشه خود جمهوری اسلامی کرده موثر بود دیگه، اگه موثر بود، ولی اینا ظاهرا بله تلاش‌های صورت میگیره ولی در خونه آخر نه. در خونه آخر به نظر من جامعه راه خودش رو پیدا میکنه و جامعه به دنبال هویت ملی است، به دنبال این مسئله است و فعلا هم برای دستیابی به هویت ملی فعلا چیزی جز رضا پهلوی پیدا نمیکنه. نیست آخه، ببینید نیست، جزئی پیدا نمیکنه. حالا هیچ چیزی بعید نیست، هیچ چیزی غیر ممکن نیست، ممکنه در آینده یه چیزی پیدا بشه. بسیار خوب، ما هم اگه شد حتما اون موقع سراغ او میریم، ولی تا حالا که من ندیدم و در چشم اندازم نمیبینم. این از تصور میکنی با توجه به هوشیاری که مردم دارن، شجاعتی که مردم کف خیابان‌های ایران دارن به عنوان سال آخر، چقدر فرقه جنون و رسانه‌های فارسی زبان سعودی میتونن همچنان مردم رو گمراه کنن؟ به هر حال بخشی از جامعه هنوز فریب عوام فریبی‌های اونها رو دارن میخورن، در مقابلش بخشی دیگر مخصوصا نسل زد هستن که هوشیارند، کنجکاو هستن و آگاه هستن نسبت به اینکه چه چیزی برای آینده میخوان. ببینید باید به این مسئله توجه داشته باشید که اساساً مردم همیشه به حافظه و به خاطره رجوع میکنن وقتی چیزی در دسترس نیست. این نه الان، بلکه 700 سال پیش هم این بوده، 1000 سال پیش هم این بوده. شما نگاه کنید فردوسی برای چی میره اساساً شاهنامه رو مینویسه؟ فردوسی که هیچ کدوم از گذشته با شکوه ایران رو که ندیده بوده، چند قرن با اون فاصله داشته، فقط خونده بوده، هیچ نه عکسی بوده نه تصویری بوده نه هیچ. 400 سال بعد از اون، یعنی 700 سال پیش، وقتی حافظ اومده از گذشته میگه، از شکوه میگه، از مجد میگه، مگه دیده بوده؟ مگه عکسی بوده؟ مگه فیلمی بوده؟ مگه مثل امروز که این همه ما اسناد و مدارک و شواهد داریم چیزی بوده؟ نه، ولی میدونسته یه ایرانی بوده، یه شکوهی بوده، یه مجدی بوده. همش حسرت گذشته است، همش حسرت گذشته است. فردوسی همش حسرت گذشته است. خاقانی رو نگاه کنید، حسرت گذشته است. ببینید چرا اینها به این مسئله توجه میکنن؟ به خاطر اینکه ایران نابود شده بوده. هرچند اگه هویت ملی مثل امروز مطرح نبوده، ولی میدونستن که در این سرزمینی که زندگی میکردن یک موقع شکوهی بوده، نه در زیر سم ستوران نمیدونم مغول و عرب و اینها باشه. ببینید این یه واقعیته. امروز هم جامعه ایران به همین مسئله رسیده. با توجه به اینکه امروز آلبوم خانوادگیشون هست، امروز فیلمای زمان سابق هست، حالا چه خیابون‌های تهران، چه خیابون‌های ایران، چه رستوران‌ها، چه سینماها، چه پارک‌ها، چه کاباره دنسینگ‌ها و همه این چیزا هست. خب اینا چیزایی نیست که کسی تبلیغ بکنه، که اینا تو فضای مجازی هست، همه میتونن دسترسی پیدا کنن. بنابراین ملت امروز دیدن، سعی کردن اونا رو از ملت ایران تبدیل بکنن به امت اسلام و اینا ملت الان فهمیدن. نسل جدید داره به گذشته رجوع میکنه، گذشته‌ای که ازش اسناد و مدارک و شواهد زیادی داره، گذشته‌ای که خیلیایی که اون دوران رو دیدن و زندگی کردن زندن، میتونن توضیح بدن، میتونن گذشته رو توصیف کنن. بنابراین اینا چیزیست که مردم دارن یا جوانها به خصوص دارن به گذشته رجوع میکنن. این تلاش برای کسب هویت ملیه. معلومه هیچکی نمیتونه با این مقابله کنه. ببینید اگه کسی میتونست با این مقابله کنه خود جمهوری اسلامی کرده بود. این همه سال داره تلاش میکنه، از تو مدرسه شروع میکنه، از تو مهد کودک شروع میکنه تا میره دانشگاه. هر جای کشور ببینید تلویزیونش، روزنامه‌اش، مجلاتش مگه نیستن؟ پس چرا موفق نیست؟ شما چرا فکر می‌کنید دیگران موفق میشن؟ اگه دیگران کمی هوشیاری داشتن این تجربه رو مورد نظر قرار دادن. می‌دونید این تجربه که این تجربه شکست خورده است، شما نمیتونید با این مقابله کنید. ببینید تبلیغاتی که اگه سو علی من ایرج مصداقی بکنن میتونه موثر باشه، نه موثره.
خب تبلیغات علیه من. ولی تبلیغات علیه گذشته ایران موثر نیست، تاثیر عکس میده. ملاحظه میکنید و بدتر و بدتر مردم رو در واقع مشتاق میکنه که برن ببینن، متوجه بشن. این چیزیست که ما در 45 سال گذشته شاهد بودیم. به هر حال فردای ایرانمون رو حتما خواهیم ساخت و آگاه باشید و بدانید که انقلاب‌ها یک شب رقم نمیخورد. به زمان نیاز داریم. افسرده نباشید، سرخورده نباشید. جوان از دست دادیم، بازداشت شدیم، زندان شدیم، تبعید شدیم، دور افتادیم، اما انقلابمون به سرانجام خواهد رسید. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که از طریق پیپال بخوام کمک کنم پایین میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. کسانی که بخوام مستقیم از طریق یوتیوب کمک مالی بکنن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روز جنگ زده. تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.